دوست عزیزی که نگران حمله بودی و میگفتی ایرانمون نابود شده، زیر ساخته از بین رفت، مردم دارن میمیرن، مردم غیر نظامی دارن میمیرن. من طرف حسابم اون آدمای پلید جمهوری اسحاقی و وابستگانشون نایاکیان نیستند. اونها معلوم بود که چرا، به خاطر منافع مالیشون و به خاطر وجود عشقشون، چون واقعا جمهوری اسحاقی عشقشونه، داشتن دفاع میکردن و لابی میکردن که حملات نظامی رو متوقف کنید. ولی شمایی که من میدونم خیلیاتون در همین خارج از کشور زندگی میکنید و اتفاقا شاید پناهندگی هم گرفتید و طرفدار جمهوری اسلامی هم نیستید، شما مخالف جنگ بودید کاملا. هم ما یعنی من که میگم ما، یعنی من و کسانی که شاید مثل شما فکر نمی کردیم، البته بارها و بارها گفتیم که ما طرفدار جنگ نیستیم، مثل شما فکر نمی کردیم، ولی احترام میذاشتیم و احترام هم خواهیم گذاشت برای عقیده شما، همینجوری که توقع داریم شما هم احترام بذارید به عقاید دیگران، حتی اگر از جنس تفکر شما نباشه. اما دوستان عزیز، آیا واقعا خب جنگ متوقف شد؟ الان داره مذاکره میشه. بسیاریتون موافق مذاکره بودید، میگفتید که مذاکره چاره سازه. آیا واقعا ایران بهشت شد؟ آیا ایران خوب خواهد شد؟ آیا هنوز اعدام نمیشه که داره میشه؟ آیا ایست بازرسی ها رو ورداشتن که باز هم به شدت دارن ایست بازرسی میکنن، مردم رو اذیت میکنن؟ و اتفاقا شمایی که میگفتید نه به نیروی خارجی و نه به حضور نیروی خارجی، چه آمریکا باشه چه اسرائیل، خب هشت شعبی عراقی، فاطمیون و زینبیون، نیروهای مزدور جمهوری اسحاقی که از پاکستان و افغانستان اومدند و دارن جولان میدن در تهران و سایر شهرهای دیگر ایران، آیا اینها نیروی خارجی نیستند؟ شما با اینها مشکل ندارید؟ یه ذره فکر کنید لطفاً. ببینید الان داره به سمت مذاکره میره و خیلی ها معتقدن که این مذاکره هم شاید سرانجامی نداشته باشه. اما آیا واقعا ملت ایران میخواستن که سید علی خامنه‌ای بره، مجتبی بیاد که اصلا معلوم نیست هست یا نیست؟ آیا میخواستن لاریجانی بره، قالیباف باشه، قالیبافی که اساسا خیلی ها اساسا دوستش نداشتن و معتقد بودن که جز نیروهای به شدت افراطی و سرکوبگره؟ آیا مشکل ایران این بود؟ من فقط این ویدیو رو گذاشتم که واقعا یه ذره با هم دیگه فکر کنیم. خودم هم حرف دلم رو به شما عزیزان بزنم که ما اینو میخواستیم یا عزیزانمون در ایران که تصمیم گیرنده های اصلی هستن واقعا این رو میخوان؟ ارادت.